دیشب که مراسم گیمز کام بود خیلی سرسری نگاه میکردیم و رسیدیم به تریلر گود سیمولیتور ریمستر که خیلی تریلر خوبی هم بود، ولی من اول متوجه نشدم گیمه. درجا ذهنم رفت سمت چیزی که مدت‌ها ته ذهنم بوده و همیشه دلم میخواست، یک شو مخصوص که بتونه لایسنس گیم‌های مختلف رو بگیره و اونا رو خودش جا بده. اصلا مهم نیست دایرکشنش میخواد چی باشه، یه چیزی مثل لاو دف ربات برای گیمرها. و هنوز تریلر گود سیمولیتور تمام نشده بود که من باز رویا پردازی اینو میکردم که چقدر آینده خوبی میتونه داشته باشه این قضیه اگه همه چی درست پیش بره، تا رسیدیم به صحبت این آقا. And we do this because we fucking love video games. And every time a trailer comes online, we see hundreds and hundreds of comments from the fans, like, why don't we see a movie like this? Or why can't we have a series like this? And we could not agree more, which is why we are so excited to share this series with you. I get a little upset, choked up, sorry. I cry a lot. در عین اینکه حرفاش نمیتونست اونطور که باید روم تاثیر بذاره، ولی یه حس عجیبی داشتم. حالا چرا میگم نمیتونست تاثیر بذاره؟ متاسفانه شکل مارکتینگ و تریلرها و پروداکتی که در نهایت تحویل میگیریم، چه توسط کسایی که ناشناختن چه شناخته شده و محبوب، اصلا معلوم نیست چی به چیه و یه چیز ریسکیه. قشنگ داری انگار تخم شانسی باز میکنی. یه چیزی مثل الدرینگ هم حتی خیلی نمیدونستن ممکنه خراب کنه یا نه، تازه با نتورک تستی که دادن. یا یه چیزی مثل ووکون که 4 سال فقط داره گیم پلی میده و همه اینطوری بودن که too good to be true. میدونم که کلی سناریو و مثال دیگه هست، ولی میخوام 2 تا مثال گنده بزنم که بگم چیزایی که پروداکت خوب بوده یا مارکتینگ خوب بوده یا حتی اگه کمپانی قابل اعتماد بوده هم، باز ما اینطوری بودیم که حالا بیاد ببینیم چی میشه. و خیلی ریسکی نهایت به نسبت یه چیز مطمئن هایپ داشتیم. من گفتم من نهایت چیزایی که واسش هایپ شدم همون الرنینگ و آرمور کور بوده، هیچ چیز دیگه اونطور که باید هایپ نشدم. لایزاپی هم یادار هایپ شدم ولی دیگه هیچ وقت تو اون لول نبوده، همیشه یه ترس و لرزی بوده انگار. و تو کل مراسم هی داشتم با بچه‌ها تو اسکور صحبت می‌کردم از تمام المان‌های مختلفی که باعث این قضیه شدن. و دیگه تریلر دیدن اونقدر و اونطور که باید نمیتونه حسی که میخواد رو تداعی کنه. ولی این سیکرت لول یه جوریه که امروز که بیدار شدم دوباره دیدم، اصلا تنم یه مقدار میلرزید، انگار می‌خواست بغضم بگیره. و همون دیشب هم که دیدم خیلی وقت بود این شکلی ذوق نکرده بودم برای یه چیزی، ذوقی که در لحظه باید حواسم می بود چه احتمالاتی وجود داره که به چوک کشیده بشه. و خب میخوام یه مقدار راجع به همین قضیه صحبت کنم. اولا که چرا سیکرت لول اینقدر مهمه، چرا من نیومده دوستش دارم و چرا پتانسیل داره. یه مثال ساده میزنم اون کسایی که بدونن و میفهمن دیگه. سینماتیکای لیگ آف لجند اصلا نیازی نیست حتی یک بار داستان لیگ رو خونده باشید، ولی با سینماتیکش کانتنتی رو به شما میده که در نگاه اول از خیلی چیزا لذت میبرید، در نگاه دوم 1000 تا لور و تئوری پشت خودش داره و میتونید در نهایت بیشتر درگیر بشید با کاراکتر، سری یا یونیورس چیزی که دوست داری. حتی مثل کامیک میمونه، هر سینماتیک میده یه آرت استایل متفاوتی داره، یه داستان متفاوتی رو داره روایت میکنه، یه بخش متفاوتی از زندگی اون طرف رو داره روایت میکنه و یه داستان اوریجین و مشخصی داره. اصلا ترجیح میدم که تو سیکرت لول هم همچین اپروچی داشته باشن و داستان هر اپیزود رندوم به هم کانکت نشه، مخصوصا که آخرش یارو برگشت گفتش که you have a game to play یا همچین چیزی و اینطوری بودم که اوه Come in. You have a game to play. نکنه بره به این سمت که آها ما یه شخصی رو داریم که وارد یونیورس ویدیو گیم میشه و چون اون یونیورس حالت الین لایک توری دارن، سوالهایی رو طرح میکنه که مخاطبی که هیچی نمیدونه ممکنه طرح کنه. این یه تکنیک و تروپ ساده است عملاً که خیلی استفاده میشه و بعضا میتونه افکتیو باشه، ولی نمیخوام شخصا همچین چیزی رو. ترجیح میدم اینطوری باشه که آقا این اپیزود یه ادپتیشن مستقیم از الدرینگ نیست برفرض، ولی مثل مانگاشه که حالت کمدی داره، این یه اپیزود همچین اپروچ یا همچین تیکی از الدرینگ داره، یا مثل جلد کمیک‌های بلادبورن. در نتیجه چیزی که میخوام بگم اینه که مثل ریدی پلیر وان یا این حالت الین لایک توری نباشه و خیلی حرکت‌های مختلفی میتونه بزنه با کاراکترها، با همه چی. یه فرصتایی میتونه بهشون بده که بیا ببین. آقا حتی میتونه اینطوری باشه که میگم ما یه داستان پینوکیو داریم تو 10 فصل سیکرت لول 5 تا اپیزود مربوط به یه داستانه و یه واقعه، ولی هر کدومو یکی کارگردانی کرده
و میگم دایرکشن متفاوتی داره، تیک متفاوتی داره نسبت بهش، مثلا یکیش هاررش کرده، یکی کمدیش کرده، یکی چی بهش اضافه کرده و این باز جذاب‌تره تا بازم میگم یه سریال باشه که یه یارویی داره، یه NPC داره بین یونیورس‌های مختلف میچرخه و اینطوری باشه یه اپیزود اونقدر هم خوب در نیاد کسی اونقدر ناراحت نمیشه به نظرم. یه تیک متفاوت و خاصه دیگه، نهایتش یونیک و ویژنری بود. اصلا بیشتر از اینکه یه اپیزود خراب بشه یا نشه، حرفم اینه اگه فصل 1 به هر دلیلی اون توجهی که باید رو نگرفت، امیدوارم این ایده ادامه پیدا کنه با آدم‌های درستش. در هر صورت نمیتونم موفق نشدن همچین چیزی رو ببینم، اصلا امکان نداره با ریسورس درست همین چی خوب پیش نره و نمیخوام اینطوری بشه که یه فصل بیاد بگن ضرر کردیم، کنسل نکنن خوب میشه، خراب نکنن خوب میشه. واقعا نمیدونم چی بگم، از ته دل میخوام که موفق بشه. به قول میکمیل و دقیقا مثل اسم آهنگ، هم رویاها و هم کابوس هاست این سیکرت لول و خیلی استودیو از طریق سیکرت لول میتونن خیلی چیزا رو به خودشون ثابت کنن و به یه سری چیزای دیگه برسیم. یعنی این سیکرت لول اصلا یک فضایی رو انگار باز میکنه. نمیگم حتما سیکرت لول این کارو کرده، ما از ویدیو گیم ادپتیشن های خوبی مثل آرکین اون جاده رو داریم میسازیم، هی میایم جلو، ولی این پتانسیل هنوز راه داره، این جاده هنوز میتونه ساخته بشه، هنوز مونده. خارج از سیکرت لول هم اچیو کردن یک سری چیزا هی داره راحت تر میشه، چه بدونم انیمه باشه، سریال باشه، فیلم باشه، حتی مربوطه به سولز ها. همونطور که خود میازاکی گفته اگه آدم درستش و کسی رو که بتونیم بهش تکیه کنیم پیدا کنیم، دور از ذهن نیست ادپتیشن داشتن از محصول هامون. و منم شخصا همیشه گفتم انیمه سولز شدنیه، سریال شدنیه، سیکرت لول نه. هر چیزی اگه بیاد و خراب کنه اثبات این نیستش که دیدی نمیشه ادپتیشن خوب داشت، حالا چه یه ژانر خیلی به خصوص و اکسپریمنتال یا نیش باشه یا یه چیز خیلی کلی. به نظرم فقط دست آدم درستش نبوده و اینطوری هم نیستش که بگی یه سری چیزا فقط تو مدیوم ویدیو گیم میشه. آره این حرفو همیشه خودم روش تاکید داشتم، یه سری چیزا همیشه تو مدیوم سینما بهتر خودش نشون میده، یه سری چیزا تو انیمه همیشه خیلی بهتره و یه سری چیزا فقط تو گیمه که میتونی این کارو بکنی. ولی حالا اگه بخوایم مثال سولز رو یه مقدار بیشتر روش سوار شیم، با مانگای بلیم مثال زدن که میشه، با انیمه انجل اگ مثال زدن میشه. اصلا بحث این اثرای به خصوصی که همین الان اسم بردم نیستن که الان درگیر اونا بشیم بزنیم جاده خاکی، نباید اسمی بردم به خصوص. یعنی حتی اگه اینا رو هم نقص کنیم من میتونم کلی اثر دیگه مثال بزنم، بحث اون نیست. بزرگترین چیزی که از همون اول مطرح اینه که چه دایرکشنی اینا میخوان پیش بگیرن و خب اگه مثل تریلر هاشون باشه که آردی کار در اومده. حالا اگه به خصوص فرام سافر رو در نظر بگیریم، همین الانش هم تریلر آرمورد کور 6 عالیه، چی بهتر که یه چیز طولانی تر همینطوری بگیری و از همین طریق حتی خودشون امتحان میکنن به مرور، آزمون و خطا. و پسر فرام سافر عجب دلدقیه، ولی یعنی خودشون میدونن آثار دیگهشون خیلی بیشتر احتمالاً سر و صدا میکنن و محبوب تره، ولی باز آرمورد کور رو گذاشتن اول، یه حالت سیف آپشن داره. نه اینکه آرمورد کور بده، من خودم خیلی آرمورد کور دوست دارم، من تمام رفرنس هایی که تو آرمورد کور هست یا از چی الهام گرفته، کجا با کتاب دون پارالل میشه، همه اینا رو من پیدا میکردم، ذوق میکردم و لذت میبردم. کلی من از اون گیم لذت بردم. اصلا نمیگم نمیتونه آرمورد کور به مدیوم های مختلف تبدیل بشه، سریال باشه، فیلم باشه، کتاب باشه، بحثی نیست. منظورم اینه که اون محبوبیته و اینکه اول بیاید حالا با این تست کنیم ببینیم ملت چه واکنشی نسبت بهش دارن، همین چقدر توجه میگیره. به مرور قطعا ما میتونیم یه اپیزود سکی رو بگیریم، یه اپیزود بلادبورن بگیریم، یه اپیزود الدرینگ بگیریم، یه دونه الدرینگ بگیری هارر، یه دونه الدرینگ بگیری کمدی، یه دونه بگیری تراژدی، یه دونه بگیری رمانس. امیدوارم استایلیش و ویژنری باشه، یه چیز خشک و خالی فن سرویس استوری نباشه. امیدوارم خود سازنده‌های اصلا کنترل خیلی زیادی داشته باشن رو محصول نهایی که بیرون میاد، حتی اگه نه اینکه مثلا چون بلدن کنترل داشته باشن، اگه خوششون نیامد و اون ویژنی که دارن نبود، بگن آقا من اجازه نمیدم این محصول تو بری بیرون. چون تو صنعت‌های مختلف کلا این قضیه لایسنس دادن چیز عجیبیه و خیلی موقع این بحث رو کردیم تو همین چنل. تو یه موقعی نمیتونی حتی بندازی تقصیر نویسنده و کارگردان که چرا فلان چیز بده تو اثره، چون میدونی که لایسنس اون پشت یا اون کمپانی که اونجا داره میگه که آقا یه کاری که میگم میکنی یا یکی دیگه رو بذارم جا. که سر جانوی کلی سر این قضیه صحبت کردیم، اگه خواستید برید گوش بدید یه مقدار. یا مثلا یه مثال دیگهش، حالا
کانسپتو که متوجه شدید. ولی خب یه مثال دیگه هم بخوام بزنم، جدیدن وارنر برادرز گیر بونگ جون هو بوده و فیلم جدیدش که آقا اینجا اینطوری کات کن، اینجا داستانش پیچیده است عوض کن، که باز خوبه کارگردان فول کنترل داشته روش و اینطوری بوده که نه من همینو میدم. اگه همچین شرایط و فضایی برای این گیم ها و این سیکرت لول یا هر ادپتیشنی که میاد باشه هم کنترل کامل دست کسایی باشه که یا قابل اعتمادن، حالیشونه، یا خود سازنده اثر، نمیتونم بی‌صبرانه منتظر این نباشم که اثرهای مورد علاقه‌ام اپیزودهای مخصوص به خودشون رو بگیرن تو آرت استایل های مختلف که بعضن میگم میتونن فراتر از فن سرویس باشن و یه چیز اکسپریمنتال و جادویی رو ارائه بدن، چیزایی رو امتحان کنن که شاید دقیقاً توی اون گیم نمیتونستن. و مشخصاً بعضی موقع‌ها برداشت یه آدم رندوم یا به خصوص از یه اثر و این حرف که ما میخوایم با ویژن خودمون بریم جلو میتونه خیلی خفن در بیاد، ولی خب همش خیلی ریسکیه. چه یک کارگردان خبره دست برداشته خودش بره جلو، چه یک به یک بخواد ادپت کنه، چه کارگردان خود اون گیم رو اثر باشه و دخالت کنه، اصلا همه جوره میتونه اشتباه در بیاد. و خب صرفا باز دوباره میشه گفت که باید ببینیم چی میشه، ولی این یکی از اون کاش بشه هاست و ذوق میکنم، خوشحال میشم اثرها ضربه نبینن، یه لول فراتر هم باشن که چه بهتر. و شخصا برای من سیکرت لول یا خیلی ویدیو گیم ادپتیشن هایی که تا الان اومدن دریم کام تروان، یعنی بهتر از این نمیشه، بهتر از این نمیشه تقاضا کرد. بهترین ها رو میخوام برای این سری، نه فقط ویدیو گیم ادپتیشن ها، هر کامیونیتی، هر فنی که میخواد ادپتیشن فیفول یا خوبی رو از اثر محبوبش بگیره و میگم بهترین ها رو نه فقط برای سیکرت لول میشه خواست برای هر آنچه که این سری یا ویدیو گیم ادپتیشن ها باعث شدن خارج از به دست بیاریم. چی گفتم؟ جمله بندی رو اسم میکنم خراب کردم. و چی بهتر از این که انقدر ادامه دار باشه ما تیک های مختلف رو آرمور کور یا بقیه چیزا ببینیم، نه فقط یه اپیزود خوب، از نسخه های مختلف باشه، برداشته متفاوت باشه. و خب کلی چیز هست که میشه تقاضاش رو داشت، کلی چیز هست که میشه از الان احتمال داد، تئوری داد، راجع به فرامسافت صحبت کرد، راجع به کریتوس و اینکه چرا توی شهر صحبت کرد، چطوری میتونن کراس اوور کنن، کلی حرکت‌های باحال و فان میتونن بزنن، کجا ممکنه فورتنایتیش خراب شه. صرفا همینه دیگه، کاریش نمیشه کرد. من میتونم این ذوقه رو داشته باشم و بدونم که اوکی هرچی میریم جلوتر هی فضا به بهونه اثرهای مختلف بیشتر باز میشه واسه این که یه چیزی مثل سیکرت لول داشته باشیم، چه بدونم یه ادپتیشن خوب از این انیمه داشته باشیم، از اون گیم داشته باشیم. ولی در نهایت همینه دیگه، باید وایسیم ببینیم چی میشه، چقدر طرف به ویژن خودش اهمیت میده یا اینکه نه من اثر رو دارم واسه اودینس میسازم دیگه، پس اینجا یه ترند کوتاه مدت طوری اثر میدم، الان حال بده 5 سال دیگه ببینی حالت به هم بخوره. من به شدت منتظرم، امیدوارم که چیز خوبی در بیاد سیکرت لول، امیدوارم مارکتی نشه اونطوری، به خاطر اینکه یارو برگشت گفتش که یه سری اثرهایی که ویدیو گیمشون نیومده هم یه سری اپیزودهای مخصوص به خودشون رو میگیرن تو سیکرت لول، که در نهایت اگه خوب باشه اهمیتی نداره. مثل میمونه که الان من بیام سینماتیک خیلی خوب لیگ اف لجند رو برای شما بفرستم، آقا لیگ اف لجند اصلا نرو بازی کن، اهمیتی نداره، از اون سینماتیک لذت ببر دیگه، چرا که نه. کلا دریمز اند نایتمرز دیگه. نظر شما راجع به سیکرت لول چیه؟ شما دوست داشتید گیمز کامو به کل یا نه؟ جدا از گیمز کام به خصوص سیکرت لول. اگر که کامنت گذاشتید کامنتتون هست شد، دیسکورد، تلگرام، همه این پلتفرما هست. اگه شما یه تیکه به خصوصی دارید، حالا چه این دیتیل تر راجع به اینکه آقا وارهمر نمیتونه مثلا تو مدیوم فلان چیز باشه، یا سولز ها نمیتونن انیمه باشن، یا کل این مسئله ویدیو گیم ادپتیشن ها، نظر شما چیه؟ من که دیگه واقعا تو دوران بهتر از این نمیتونستم زندگی کنم. از بچگی اینترنت کارتی رو دیدم تا الان همچین چیزی و ویدیو گیم هایی که دارن میخورن صنعت و قشنگ. و همین چیز دیگه ای نمیمونه. دمتون گرم که تماشا کردید و شب و روزگار خوش.